با تقدیم سلام و شب بخیری خدمت تمامی شما عزیزان، امیدوار هستم که صحت و سلامت باشین، هر جایی که هستین خوش و خوشحال روزهایتان و شبهایتان سپری شود و امیدوار هستم که همیشه هر جایی که هستین یک لبخند و یک جبین باز زندگیتان همراهی بکنه و همیشه با موفقیت ها و با پیشرفت ها زندگیتون رو بتونین حمایت بکنین و پیش ببرین. این میتونه رمز موفقیت شما ایزان باشه. معلومات عمومی دقیق داشته باشین، مطالعه حتما داشته باشین. توسط این مطالعه کردن میتونین که خودتان را به هفت گنج برسانین. بزرگترین برنامه‌ای که در افغانستان هست، تفریحی و تعلیمی، که برای تمامی شما عزیزان، محصلین و متعلمین عزیز ما این برنامه را آماده کردیم، میتونه که در زمینه پیشرفت تحصیلی و تعلیمیتان شما را خیلی کمک بکنه. پس حتما با معلومات دقیق، با مطالعه کردن بیاین خودتان را وصل بسازین به برنامه هفت گنج. پل ارتباطی ساده‌تر 488 کلیده 41 را فشار بتین، خودتان را وصل بسازین، در فرصت مناسب تماس بگیرین تا اینکه همکارای ما بتونن که تماس شما را جواب بتن و بتونن که شما را ثبت نام بکنن. با یکی از دوستانتان، فامیلتان، سنفیایتان، خواهر و برادرتان میتونین اشتراک بکنین. فقط کسی انتخاب بکنین که در کنار شما بتونه شما را با 1 میلیون افغانی بسازه، 1 میلیون افغانی که یک گنج بزرگی در زندگیتان میتونه باشه و شما را خیلی کمک میکنه در عرصه‌های مختلف زندگیتان، و خصوص متعلمین عزیز، کسایی که یک آینده درخشان و یک پلان و برنامه دقیق به آیندهشان به خاطر تحصیلشان دارن، خیلی میتونه حمایت بکنم و شما را میتونه با تحصیلات عالی، با امکانات خوب، تدریس خوب در بهترین پوهنتون‌ها برسانه. بلند تشویق بکنین کسایی که تشویق کننده هستن در تالار، اگر خواب نرفتین و هنوز هم بیدار هستین. و تشویق بلندتر اشتراک کننده را بکنین تا اینکه اینا با روحیه خیلی قوی بیاین و برنامه امشب را آغاز بکنین. شب خیر، خوش آمدیم. زنده باشین. همچنین شب خیر. خودتون رو کوتاه معرفی بکنید. کوتاه، اسمم حشمت لاس، از لیسه محمد حسین شفیق، صنف 12. بسیار خوب، بعد شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم، الماس شرزادی ام، دولسم تولگی زکان که محمد موسی شفیق علی لیسه تخ. چه نسبت با دیگر تان داری؟ همسنفی هستیم. همسنفی ها هستین. خوب، با انرژی آمدین، معلومات کافی را دریافت کردین. بله. خوب، با تو مطمئن هستین که 1 میلیون افغانی را با خودتان میبرین؟ انشاءالله. خب، با برنامه هفت گنج آشنایی دارین؟ بله. قبل از اینکه ما برنامه را براتون معرفی بکنم، باید اگه انرژی خاص داشته باشین. نان شب را نوش جان کردین؟ یه وقت صرف نکنین. نه، مشکل نیست. چی نوش جان کردین؟ برنج. نه. برنج تنها نوش جان کردین؟ قورمه نداشتم روش. نه، قورمه بود. خب چی بود قورمهش؟ با هم یک جای نوش جان کردیم. بله، مر بود. جدا جدا از خانهایتان بازاد یک جای نوش جان که حتما خودتان مهمان ساختین دیگر. فکر کردین 1 میلیون افغانی رو با خودتان میبرین، قبل از قبل خودتان رو یک ذره انرژی بتین وقت بیایین. نانم با قرض گرفتیم. نانم قرض گرفتیم. حالا اگه باز نبرین پولی باز چی میشه؟ اگه پولی رو با خودتان میشه از یک گنج دیگر میشه. مطمئن هستین؟ خب یک کمی نزدیکتر استاد چمین تو خفه خو قار خو نیستین؟ نه خدا نه. جنگ نکنین یک دفعه. نه. برنامه رو براتون معرفی میکنم، خدا کنه که با انرژی خاص آماده باشین، برنامه را پیش ببرین تا اینکه خودتون را برنده بسازین. 7 سوال داریم، مزامین مختلف، سوالات سخت، سوالات آسان، سوالاتی که در مزامین مکتبتون خواندین دیگه باید براتون خیلی آسان باشه اگر با نقل پیش نرفته باشین. 30 میله داریم که شما توسط این میله ها میتونین گزینه های شما را دور بسازین. 18 میله با پول هست و 12 میله خالی هست که با رنگ سبز و سرخ نشان داده میشه براتون، و 1 میلیون افغانی بزرگترین پولی که در برنامه هفت گنج هست. 1 میلیون افغانی با رنگ طلایی که دارد دلهایتان را آب میکنه دیگه. 1 میلیون افغانی تنها نیست، از 1 الی 1 میلیون افغانی تقسیمات شده. شما نظر به استعداد، توانایی، معلومات عمومی که با خودتان آوردین و آنچه که در مغزها و مفکورهایتان هست، اگر چیزی باشه و نقل نکرده باشین در دوره تعلیمیتان، میتونین از آن خودتان بسازین. کدوم مقدار پول میخواین ببرین؟ خب قسمت از هر کدامش که برآمد. کدامش زیر نظرتان گرفتین؟ زیر نظر اینمی قطار است دیگه. امی قطار شایتان کابلن بند است.
خب شما سی میله دارین و سه میله دیگه هم در نزدیک شما هست. شما هر سوالی که مطرح میشم اگر از سوال اصلا نمیدانستین، گزینه کمکی یک میلیون افغانی براتون هست. یک میلیون افغانی خیلی سنگینه و بالا نشسته، منتظر است که تا اینکه پایین بیای یا در جبهه شما بره یا اینکه پس پیش شما پس بیای. خب یک میلیون افغانی برای ما میتین، ما از سوال میگذریم تا شما بتونین برسین به مرحله دوم. اگر شما شک داشته باشین میری سراغ میله ها، تلاش بکنین تا میله هایی که پول های کم و قطاری که پول های کم هست را پیدا بکنین، یا میله هایی که سبز باشه و خالی باشه. هر میله سبز یک گزینه اشتباه را دور میسازه. و وقتی که شما دو میله سبز را پیدا کردین میتونین بیاین دو میله دو گزینه اشتباه دور میشه و شما میتونین که دقیق تر از دو گزینه که باقی مانده دقیق تر انتخاب بکنین و گزینه درست را انتخاب بکنین. آماده هستیم؟ به خاطر اینکه کاملا دلتون جمع باشه که ما نقل و تقلب نمی کنیم، برنامه کاملا شفاف هست، ما از همکاران می خوایم که پاکت خط را بیارن. در این پاکت خط قبل از شروع برنامه تمامی تقسیماتی که در میله ها هست، سوالاتی که هست و مقدار پول هایی که هست تقسیمات شده و شما باید کاملا دلجمی بر ما بتین که نقل نمی کنین. حتما از دوستایتون آماده براتون تشویق کننده دیگه. بله آماده. خب امیدوار هستم که دوستان نقل نتن براشون، بدون شک هر کس استعداد و توانایی داشته باشه میایه و برنامه را بدون نقل پیش میبره. اما اگر نقل بکنین کمره ها اینجا زیاد هست، اگر بتونن همکارای ما پیدا بکنن نقلتان را، حتی اگر یک میلیون افغانی هم برده باشین بر شما نمیتن. باز نصف میکنین. نصف میکنین؟ باقی نصف میکنین. تشکر. خب اینم پاکت خط کاملا دلتان جمع باشه. و یک نکته دیگر میخوام اشاره بکنم، بسیار از دوستا هستن که وقتی میخوان اشتراک بکنن در برنامه هفت گنج، در شماره تماس و پول‌های ارتباطی که من یادآوری میکنم اینها تماس نمیگیرن، یا از همکارای ما میخواین، یا در صفحات اجتماعی برشان مسیج میمونن، یا در راک وقتی میبیننشان میخواین که اشتراک بکنن. تنها و تنها شماره تماس برنامه 020-0782-20-25-00 شما را وصل میسازه و همچنان 488. درست است، شما از طریق 488 آمدین یا شماره تماس برنامه؟ شماره تماس برنامه. خب خدا کنه که شما شراکننده ها بتونین پیش ببرین و نوبت نرسه به شراکننده های بعدی و بعدی. خب دوست دارید کدام مضمون را در سوال اول ما براتون بیاریم؟ خب عقاید باشه یا دری باشه؟ عقاید باشه دری باشه. خاری صاحبا هستین میگن؟ کم کم هستن. بسیار خوب. در مکتب نظر به علاقتان خواندین یا مدرسه جای خواندین؟ نه بودم مکتب خواندیم، در خورترکی باز مدرسه میرفتیم. آها بسیار خوب. حتما صحبت های دیگری همراه شما میداشته باشیم. خاطره، فکایی، زمزمه، قرائت، هر آن چیزی که آوردین برنامه خودتان هست، فرصت دارین تا تقدیم دوستانتان بکنین از این طریق و از این دریچه. سوال اول ببینیم. درست است. آماده آماده هستین؟ شما هم تو عاجز هستین یا هم تو عاجز شدین حاله؟ نه عاجز هستم. عاجز هستین؟ راست میگه دوستتان؟ آه عاجز هست؟ خب میبینیم در برنامه. سوال اول، حجرات کدام موجودات زیل در قدم اول جهت بقا و آب، نور و کلروفیل ضرورت دارد؟ الف حجرات نباتی، به حجرات حیوانی، جیم سمارق و دال، هیچ کدام. سوالی که خیلی آسان هست، مربوط به بیولوژی میشه، سوالی که شما رو میتونه برسه به مرحله دوم. یک میلیون افغانی گزینه کمکی هست و میله ها میتونه شما رو کمک بکنه تا اگر شک داشته باشین شکتان برطرف شود. مشوره میتونین داشته باشین، اگر دقیق نمیدانین، اگر میدانین میتونین بر ما جواب بگین. ما حجرات نباتی شدگم. خب کدام یکی؟ الف. الف؟ بله. مطمئن هستین به خاطر که حذف نشین؟ بار براتون تکرار میکنم، متوجه باشین گزینه کمکی هست، یک میلیون افغانی هست، میله خیلی میتونه شما را کمک بکنه. حالا تصمیم به دست خودتان هست، با اعتماد به نفس قوی باید برنامه را پیش ببرین. نمیگو گزینه الف سی است. مطمئن؟ بله. چند فیصد؟ 100%. در کجا خواندین را؟ در کتاب مکتب. در کتاب مکتب. خوب بیاد خواندین. درس رو چند؟ 11 بخلیم. صفحه چند؟ صفحه شد بگم. خط چند؟ نه تا پیشش ما نمیگردیم، فقط میخوانیم. گفتیم مکتب خلاص کردین یا سنف 12؟ سنف 12 هستین. اینه بخیر دیگه، باید و شاید آمادگی کامل داشته باشین و امتحان کانکور هم نزدیک هست دیگه، با معلومات قوی آمدین. خب کدام گزینه؟ الف. الف. مطمئن؟ بله. خفل شوه؟ بله. پشیمون نمیشین؟ نخیر. حذف نمیسازین خودتان را؟ نه خبر نکنه. استفاده نمیکنین از یک میلیون افغانی از میله؟ نه. پس وقتی که انقدر اعتماد به نفس دارن ما هم خفل میکنیم گزینه الف. سوال اول را تونستین خوب پیش ببرین، چقدر خوشحال باشین دیگه.
اول شش سوال خوانده. شش سوال خوانده، شش سوال خوب مانده. در هر مرحله سوالات سختتر و سختتر میشم. باید اعتماد به نفستون را از دست ندین، خیلی کوتاه باید مشوره داشته باشین. هیچ وقت مشورهتون را از دست ندین. خب هرچقدر فرصت هم کم براتون دادم میشه، اما باز هم مشوره داشته باشین. در یک صنف هستین؟ بله. در یک چوکی میشینین؟ بله. شما چندم هستین؟ من سوم. شما چندم هستین؟ چهارم. سوم و چهارم. تو سوم و چهارم زیاد رقیبم هستن، رقابت هم دارن. دوستای صمیمی هستین یا؟ بله، دوستای صمیمی هستیم. خب حتما بگ دیگه تو نقل میتین که سوم و چهارم هستین بگه یا نه؟ در امتحانات هم یک جای میباشین؟ بله. در کدوم از من زیاد نقل کردین؟ راست شو بگوین. هیچ نقل نکردین. هیچ نقل نکرد، امکان نداره. و هم از طبقه ذکور ما اگر نقل نکنن که هیچ امتحان شانس پدی نمیشه. نمیشن شد. میشه؟ موافق هستین؟ بله. 80%. 80%. یعنی نقل میکنین. خب شما که 80% گفتین حتما نقل کردین. طریقای نقل کردنتون چه قسم است؟ ما هم یک ذره یاد بگیریم. هرچند فانتون هم تمام شد، اما باز هم اگر باز شروع کردیم. گفتن که استاد دور بره، باز اشاره میکنیم. باز اشاره میکنیم. تعویزک ها خونم میبینیم رایتان؟ نه. در زیر بلوزایتان نشته کنین. نه او را که ببریم باز ما بیخی میترسیم که گیر نمه. خب تا حالا گیر نامدین در کنم نقل؟ نه. یا کسی از شما خواسته باشه یا شما نقل کرده باشین؟ نه نه. هیچ امکان نداره؟ هیچ امکان. ماهر هستن کمی. باز اگر نتونین سوالات حل بکنین خواهی خواه مشروط میمانین باز رو تو میشه؟ میتونیم حل کردم. قیط ماد به نفس بالا میتونیم حل کردم. یا استادا کلشان شیشتن میگن امی خواهد تو نیست. نه استادا میبینم. کدام مضمون زیاد دوست دارین؟ کلش دوست داریم. خب کدام استادتان زیاد دوست دارین؟ استاد ریاضی خدا. چرا ریاضی را؟ به خاطر که دیم سال بسیار امرای ما زحمت کشید و اصلا نگرانتان هست؟ بلکل نگران از زحمت هم میکشن؟ بلکل. آماده که کنکور را گرفتین شروع کردین؟ بله. چطور سپری میشه آمادگی؟ یک جایی شروع کردین؟ بله. خب امسال شروع کردین یا؟ بله امسال. خب چطور است؟ خوب پیش میره؟ خوب است فعلا. میتونین خودتان را به مورشلی که دوست دارین برسنین؟ انشاءالله. اعتماد به نفستان خیلی بالا است. یک ذره برای ما هم بدین. خب صحبت ها می داشته باشیم، اما آماده هستیم سوال دوم را ببینیم. سوال اول یک پله را برداشتیم. سوال دوم را می بینیم و امیدوار هستم که دوستان ما بتونن پیش ببرن و خوشحال میشم که 1,000,000 افغانی در زان خودشان بسازن. سوال سرعت صف در کدام یک از ماده های ذیل زیاد است؟ الف آب، ب آهن، جیم هوا، ب دال، هیچ کدام؟ ب سی دکنم. خیلی زود تصمیم نگیرین. ما بار تکرار میکنم براتان، گزینه کمک 1,000,000 افغانی شما را میرسانه و سوال بعدی و پول هایی که باقی مانده و میله هم شما را کمک میکنه. هرچند از میله ها اگر استفاده هم نکنین از سوالات بدانین باز هم به نفعتان نیست، بخاطر که میله های سفید میمونن و در اخیر شما 1,000,000 را که انتخاب میکنین او شاید خالی باشه. باید میله های خالی را دور بسازین و میله هایی که پول های کم داشته باشه. پس استفاده کردن از میله را فراموش نکنین. خب چی میکنین؟ بین سراغ میله یا انتخاب میکنین گزینه؟ بازم میله با تو که انتخاب خب چی میکنین؟ میله یک دو دانه. نظر هر دویتون مهم هست، بعد مشوره داشته باشین با یک دیگر تون. یک دو دانه میله را یک دو دانه میله را شما انتخاب میکنین یا من برم انتخاب کنم؟ زبرده. خب نام شما چی بود؟ حشمت الله. حشمت الله. میره سراغ میله. نخستین انتخابتون میله شماره چند؟ نو انتخاب کنم. میله شماره نو. خب وقت انتخاب میکنین حشمت الله، طرف او کم را میبینی و بسیار آهسته هر دو دست طرف را میگذاری و میله پایین میشن. میبینیم؟ خواه میکنیم. میله خالی انتخاب اول باشین؟ نه این هستی. خب دال اشتباه هست، الف ب و جیم باقی مانده. حالا باز هم تصمیم به دست خودتان است. گزینه کمکی هم هست، فراموش نکنین 1,000,000 افغانی. اگر از سوال اصلا نمیدونین، اما باز هم میتونین میله انتخاب بکنین و یا گزینه انتخاب بکنین. چهار. میله شماره چهار را انتخاب کردن. حشمت الله میله شماره چهار در او اخیر هست. برین سراغ میله. میبینین؟ کار نمیده. بسیار آیستا دستا بسار. آیستا آه فقط دستا بسار میله انتخاب بشه.
500 افغانی پول کمی هست؟ هست. چانس تا خوب است. یادان خپل انتخاب کوست. یک گندگام انتخاب کنم و یک میلیون افغانی هم دور شوم. چند؟ 7. 7. میله شماره 7. خب جی و دال اشتباه هست الف و بی باقی مانده با مشوره کوتاه دقیق و ایجار اگذار بیدار بسازین یک تک تک بزنین که گزینه درست را انتخاب بکنین بی سی است بی بله هر دیتان صد فی صد مربوط به کدام مضمون میشه فیزیک صفحه شن فیزیک صنف 12 هم است و 11 صنف 12 کل صنف 12 هم هدف هست میدانین دیگر چون میخوانین نشه خب قفل شوه؟ بله گزینه الف؟ بی گزینه الف قفل نمیشه گزینه بی قفل میشه خیلی کدام تون لایق هستین؟ هر دوی ما هر دوی تون؟ بله خب کدام رشته را میخواین انتخاب کنیم؟ احتمال جوی اشتایتان بند نیست؟ نه خب میتونین؟ احتمال جوی؟ مطمئن هستین؟ از امتحانات آزمایشی که برای کنکور میتن در کورس ها چند میبرین؟ نمراتتان چند است؟ از 360، 330، 320 میبرین مطمئن هستین؟ نام خدا خوب است بدون شک اراده و تصمیم اعتماد به نفس قوی که شما دارین میتونه برسانه چطور طبابت را انتخاب کردین؟ همون طلاقه دارم آمیش از فامیل تو کس دکتر نیست؟ نه خیر ایره خودت انتخاب کردی یا فامیله؟ من خودم انتخاب خودت انتخاب کردی خب انشالله که برسی و خواسته که داری بدون شک خواستن توانستن است میتونین و شما؟ مهندسی ساختمان نه مهندسی انجنیری مهندسی خب انجنیر مهندسی رو میخواین انتخاب بکنین شما یک رشته خیلی قوی و یک رشته که بلیم. خیلی نمره بالا را ضرورت داره یک جای با هم آماده کنکور را میخوانید در یک سال هستین باز هم دوستتون چند سال میشه از صنف 4 هستیم از صنف 4م تا حالا با هم هستین خانواده‌تون هم نزدیک است بله خانواده‌تون هم نزدیک در یک صنف هم هستین با هم دیگه حتما در امتحانات هم با هم یک جای میباشین درس میخوانین دیگه بله خوب است کدام مضمون زود بعدتون میآید تاریخ تاریخ و شما تاریخ هر دیتون تاریخ حالا اگه سوال تاریخ دیگه شروع شه باز چطور میشه باز میبینین دیگه میبینین دیگه یک میلیون خزم دست افیل چی شده؟ یک میلیون خاص میگم تا فیل یک میلیون خاص هم یک میلیون در خوشیتان هست همو یک دفعه نره خامور بجای تاریخ هست میکنم خب یک سوال اگه بیا اگر چند سوال بیا باز یک میلیون افغانی خو یک دانه است والله شما گفتین دیگه نه کلش تاریخ بیاری نه سوالا قبل از قبل گروپ سوالاتان مشخص شده و سوالان برای برتون یک و یک داده میشه دو سوال خوب جواب دادین خیلی کم مونده پنج سوال دیگر پنج سوال دا حتما میتونین دیگه یک مهندس و یک دکتر صاحب با خود داریم یک وقت نشه که باز مریض شدیم خدای نکرده بیایم پیشتون باز دیگه جیبای ما رو خالی بکنیم نه خدا نکنه زمیال امضای خدا برات میدم بازی امضا برای خالی وقت اگه باز یادتان نبود چیه امضایتان تغییر نخوره امضای ما چند سال بعد دکتر میشین که باز بیاییم یک ده سال بعد یک ده سال بعد خب خدا بزرگ است تا ده سال بعد خودم یک دفعه دکتر نشم وقت زیادی است ها خب خوب است در کارهای خانم همکاری می داشته باشین با فامیلتان بله با فامیل هستین اینجا یا آها شما از کدام ولایت هستین؟ ننگرهار شما از کدام ولایت هستین؟ ننگرهار همچنان از ننگرهار چقدر خوب دوستای صمیمی با هم یک جای خانه یک جای مکتب کورس از بله. یک ولایت زندگی کردین در ولایت هایتان؟ آه نه خیر من نکردم شما نکردین؟ شما چند سال در ولایت بودین؟ در خورترکی اونم اونجا بودیم مکتب را خواندین در ولایت؟ دو سال اونجا خواندیم چطور است تفاوتی که وجود داره بین مکاتبی که در ولایت هستن و کابل؟ خوب است اونجا کمی ساده است اینجا کمی گلدار است مغلق است اینجا اینجا کم گلدار است خوب است حتما دوستتان هم ببینیم به ولایت تان دیگه از یک ولایت هستین حتما بر تفریح برین یکان روز انشالله سوال ها ببینیم بله سوال سوال سوم عبدالرحمن خان و محمد افضل خان در منطقه باجگاه در مقابل یکی از اشخاص زید شکست خورد الف محمد یعقوب خان به محمد اعظم خان جیم شیرعلی خان و دال دوست محمد خان مربوط به مضمون تاریخ میشه سوالات تاریخ سوالات سخت شده میره و
سوالاتی که یک کمی برنامه را براتون سخت‌تر شاید بسازم. یک میلیون افغانی گفتین که استفاده میکنین در سوالات تاریخ و میده هم از شما را کمک میکنم و مشوره تان را فراموش نکنین. مشوره خیلی میتونه شما را کمک بکنه. ملیت از شک دارین سر کدام گزینه؟ بله. کدام گزینه ها؟ الف و محمد اعظم خان. خب الف و؟ الف و بش. الف و غیره. الف و غیره. خب الف و غیره که شد برین سراغ میله تا اینکه گزینه های شما دور شد و میله شما را چند انتخاب میکنید؟ خب شماره پنج. میله شماره پنجم را نام شما چی بود؟ الماس. الماس. طلا نمیشه؟ نه خیر. پایین بیاین یک ذره. نه. الماس پنج را انتخاب کردم. میبینی؟ بالا چانس تا خیلی خوب است. برای دو تا دنیا که از این گزینه ها را و الف اشتباه است. ب جیم و دال باقی ماندن. میتونه خیلی شما را کمک بکنه میله. فراموش نکنین. اگر هنوز هم شک دارین از میله استفاده بکنین. 22 یا 24. ده دار که دارین انتخاب کرده. هر کدام میشه که خودت انتخاب میکنی. 24. چانس خوب. ۱۵۰,۰۰۰ افغانی. کم کم شروع کردین دیگه حذف کردن پول ها را. دقیق تر باشین باز. 13. چند؟ 13. میله شماره 13 هم را انتخاب کردن. چانس خوب. عالی. این نتایجان؟ خب الف و دال اشتباه هست. بی و جیم باقی مونده. دو گزینه ای که سر یک گزینه شما شک داشتین. شکتان به اثر رفت شده یا هنوز هم بجا مونده؟ یک میلیون افغانی گزینه کمکی. عبدالرحمن خان و محمد اعظم خان. یک میلیون افغانی گزینه کمکیتان هست. به خاطر اینکه حذف نشین، به خاطر اینکه تا مرحله اخیره با ما باشین، براتون بار بار اشاره میکنم. خب مشورتون زیاد شد. 3 ثانیه براتون فرصت میدیم تا یک گزینه را انتخاب بکنین. 3 ثانیه نه 5 ثانیه. 1 2 نظر کنین 4 5 1 میلیون افغانی گزینه کمکیتان. ب قفل شوا؟ بله. مطمئن؟ بله. خودت کدام نظری نداری؟ موافق هستی؟ تاریخ زیاد بدنی. تاریخ زیاد بدت میآید؟ آله دیگه باید دوست داشته باشم. یک میلیون افغانی کمکتان میکنه به خاطر که حذف نشین. بار بار تکرار میکنم چون وقتی حذف شدی نه یک افغانی به درتان میخوره نه یک میلیون افغانی. خب جواب؟ بله بس است. قفل میشه. متاسفانه من خیلی امرایتان همکاری کردم و خیلی برتان اشاره دادم، گفتم براتان که اگر حذف شوین نه یک افغانی براتان میخونه نه یک میلیون افغانی. دیگه گناه خودتان است. بیان چرا زد کردین؟ کی؟ شما؟ خب ما همیشه به نفع برنامه براتان مشوره نمیتونم. بعضی اوقات وقتی میبینم که استعداد خوب است میتونین پیش برین، من براتان مشوره مثبت میتونم. خب به هر صورتش چرا موفق باشین در هر عرصه زندگیتان. زندگی برد و باخت داره دیگه. مایوس نباشین. درست است؟ بلند تشویق بکنین دوستایتان را. بفرمایید. شما ایزان هم جایی نرین. ما با اشتراک کننده های جدید زود زود برمیگردیم و بیننده برنامه هفت گنج باشیم. باز هم خوش آمدین. بیننده برنامه هفت گنج هستین. متاسفانه که دو اشتراک کننده نخست ما نتونستن پیش برن و با دو اشتراک کننده جدید هستیم و با اینها معرفی میشیم. خوش آمدین. خودتان را کوتاه معرفی بکنید. نوازلی دانشجو هستم، محصل سال سوم دانشکده حقوق در یکی از دانشگاه‌های خصوصی. آها و شما؟ خوش آمدین. شبتون بخیر. شام شما بخیر. خوب هستین؟ صحت شما خوب است. ممنون. سید عالم هستم، تخلص میکنم عسکری، محصل سال سوم حقوق علوم سیاسی هستم در یکی از دانشگاه‌های خصوصی. سنفی هستین اصلا؟ بله. نه هم سنفی نیستم، خود یک پنتون درس در یک پنتون هستین. رشتهتون فرق میکنه؟ شما حقوق علوم سیاسی میخوانین و شما حقوق سرمالی؟ حقوق قضا و سرانمالی میخرین. بسیار خوب، انشاءالله که موفق باشین. به برنامه هفت گنج خوش آمدین و آشنایی دارین با برنامه خودتان.
کوتاه برتون معرفی میکنم، اگر سوالی داشته باشین میتونین باز هم سوالتون رو برام بگوین تا پشکرتون رفع شود. خب هفت سوال داریم، مزامین مختلف، سوالات سخت، سوالات آسان، بیشتر مزامین مکتب هست در این سوالات. 30 میله داریم که 12 میله خالی است که با رنگ سبز نشان داده میشه و 18 میله با پول است که با رنگ سرخ نشان داده میشه. 1 میلیون افغانی پولی است که شما رو خیلی کمک میکنه و 1 میلیون افغانی تنها نیست و از 1 الی 1 میلیون افغانی تقسیمات شده که تمامی پول ها رو تشویق بکنین تا اینکه در جیب های شما بیاین. و 3 میله در نزد شما هست. هر میله سبزی را که شما از بین این 30 میله انتخاب میکنین و پیدا میکنین، یک گزینه اشتباه دور میشه. 2 میله سبز را باید انتخاب بکنین تا 2 گزینه اشتباه دور شوم و 2 گزینه که باقی میمانه آسان تر میتونین که انتخاب بکنین گزینه درست را. درست است؟ و 1 میلیون افغانی گزینه است که شما را کمک میکنه اگر اصلا از سوال نمیدارستین، خوب است که از 1 میلیون افغانی استفاده بکنین. 1 میلیون افغانی را ما پس میگیریم و شما هم میرسین به سوال بعدی برنامه. سوالی ندارین از برنامه؟ در فرصت مناسب از میله ها استفاده بکنین و همچنان از گزینه کمکیتون که اگر سوال را نمیدانستین و باز هم شک داشته باشین و شکتان هم برطرف نشه و باز هم ندانین، از 1 میلیون افغانی استفاده نکنین. اون زمان است که شرکنانده اول خود دیدین، خودتون بودین در برنامه که نه 1 افغانی به دردشان خورد و نه 1 میلیون افغانی. سوال اول را ببینیم. آماده هستین؟ آماده یا آماده هستین؟ سوال. یکی از حیوانات ذیل به نام حیوانات بی سران یاد می‌گردد. الف حلزون ها، ب صدف ها، جیم جوک ها و دال دو کفه‌ای. سوالی که مربوط به مضمون بیولوژی میشه، باید معلومات دقیق داشته باشین. اگر به ذهنتان مانده باشه از مضامین مکتبتان، 1 میلیون افغانی در سوال اول اگر نمیخواین حذف شوین، اگر از سوال اصلا نمیدونین به دردتان میخورم و میله هم شما رو کمک میکنه تا گزینه های اشتباه دور شود. حالا 1 بار دیگه هم سوال براتون میخونم. یکی از حیوانات ذیل به نام حیوانات بی سران یاد میگردد. الف حلزون ها، ب صدف ها، جیم جوک ها و دال دو کفه ای. اگر نمیدانین 1 میلیون افغانی، اگر شک دارین برید سراغ میله. خب سراغ میله میرین؟ نه گزینه نه گزینه بی. مطمئن؟ حذف نشین در سوال اول. ببینین سوال اول هست، فرصت دارین مشوره بکنین. 1 میلیون افغانی هست گزینه کمکیتان و میله هم شما رو خیلی کمک میکنم. اما اگر حذف شدین هیچ کدامشان دیگه بدرتون نمیخوره. تصمیم با دست خودتان هست. بریم من انتخاب میله. برین انتخاب میله. تصمیم خوب است. بفرمایین کدامتان میرین. خب میله شماره چند؟ 27. 27. میله شماره 27 را میبینیم. خیلی عالی. یکی از این گزینه ها را برعکس بسازیم. یکی از این گزینه ها را برعکس بسازیم تا اینکه یک گزینه اشتباه دور شود. جیم اشتباه هست. جوک ها هست پیش از بین گزینه ها میمونه الف ب و دال. باز هم فرصت دارین تا میله انتخاب بکنین و یا جواب بکنین و یا از گزینه کمکی 1 میلیون افغانی استفاده بکنین. کدام یک؟ گزینه میله را استفاده میکنیم. ما میله شماره 30. میله شماره 30. برین سراغ میله. آخرین میله ای که وجود داره و چانس خوب براتون میخوایم. میبینیم؟ یک افغانی. کمترین پول را حق ساختین. خوب است. و انتخاب بعدیتون؟ 26. میله شماره 26 را دوستتان انتخاب کردن. میله شماره 26 را پیدا بکنین. میله شماره 26 در کجا هست؟ اینم در اینجاست؟ ارجو. درست هست 26. موافق هستیم؟ موافق هستیم. من فکر کنم 22 رو باید انتخاب کنم. 22 یا 26؟ من موافق هستم. 22. بشه. خوب است. بیاین جایتان. شما یکی از این میله ها را برعکس بسازین. الف و جیم اشتباه هست. ب و دال باقی مانده. بیرم میگیرم. خب کدام؟ گزینه B. 1 میلیون افغانی استفاده نمی‌کنین؟ نه. مطمئن هستین که به درست است؟ حتما. حذف نسازین خودتان را. چند فیصد مطمئن هستین؟ چند فیصد؟ یک ده بیست فیصد میایه یا زیاد است؟ نه. بالاتر. بالاتر چند فیصد؟ 40 فیصد. 40 فیصد؟ خب 40 فیصد فیصدی کمی است. از میله ها استفاده کردین، باز هم 1 میلیون افغانی شما رو کمک میکنن.
یک میلیون افغانی استفاده میکنین یا به قفل شوم؟ یک میلیون افغانی استفاده میکنین؟ استفاده میکنین؟ از یک میلیون افغانی استفاده میکنین؟ از یک میلیون افغانی استفاده میکنین؟ خب بگوین یک میلیون افغانی از ما بگیرین؟ بگوین که ما سند داشته باشیم که نگرفتیم ازتان. بگوین یکیتان. نه بره تایید میکنم توکل به خدا. حالا یک میلیون افغانی یا به؟ نه امو بره تایید میکنم. قفل شما؟ آه قفل شما. خب خب بس قفل میشه. دمی در خیلی نوالم خب میگفتین یک میلیون افغانی رو بگیرین دیگه حال یک میلیون افغانی در جوابی طرف خوشحال شدین؟ کفار رو باید بگفتین چقدر تکرار میکنم براتان؟ چقدر میگم براتان؟ یک میلیون افغانی، یک میلیون افغانی، یک میلیون افغانی هیچ قدر یک میلیون افغانی دوست داشتنی هست که نمیخواین از دست بتین دیگه بله نه باید میگفتین خب خیلی هست خیلی باشه چرا نگفتین یک میلیون افغانی را؟ خیر هست که قانون و برنامه است ما براتون میگیم یک میلیون افغانی از ما بگیریم باید بگوین شما وقتی که ثبت میشه و بعدا برنامه باید دقیق باشه درست است؟ بله. بر صورت شما حذف شدین اما باز هم میخواییم که چند سوالی هم با شما داشته باشیم تا مرحله آخر برنامه و هفت گنج با ما باشین مشکل خانه ایست؟ نه نه خب از زندگی بر ما بگوین روز روزگار بخیر میگذرم؟ بخیر باشین بخیر میذارم فقط درس میخونین درس میخونم بله کار مصرفیات دیگه ندارین فهم دارم آها بسیار خوب با شما درس میخونم محصل هستم دیگه در کنارش کارمند هستم در کارمند هم هستی بسیار خوب درس ها چگونه سفری میشه سال سومتون هست آره یک سال دیگه باقی مونده خوب است الحمدلله خوب سفری میشه در همین بخش کار میکنین یا نه همین بخشی که درس میخونین در همین بخش کار میکنین خیلی یک دیگتون دوست دارین فکر میکنم یک کم فاصله بگیرین از یک دیگرتون خیلی کم چون در کمره دقیق‌تر بتونن تصویرتان را بگیرن میگن زمزمه خوب میکنین نایفام کدامتان را گفتن مقصد دادن خوب زمزمه میکنین ما در خدمت هستم خب یک زمزمه از شما داشته باشیم خب ما میخواییم که یک دو میسره از آهنگ مرحوم ساربان سایبا خیلی حالی خیلی حالی مشنویم ای ساربان ناهی سران کارام جانم می رود وان دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود وان دل که با خود داشتم با دل ستانم می رود خلاص شد خیلی عالی خیلی عالی خوب است صدایتان دسترسی دارین به موسیقی و به آهنگ و این هنر؟ البته دسترسی علاقه خاصی داریم ولی دسترسی نداریم علاقه دارین چون شروع نکردیم که داریم خیلی ارتباط ندارد دوستتان چی؟ شما چی آوردین به برنامه خودتان؟ شما هم زمزمه میکنین؟ فکایی میگین؟ یا خیلی از یک زمزمه میکنین زمزمه میکنین؟ آمادگی هم نداریم و اگزامزام هم میکنیم خب ببینیم که تلویزیون ها شکسته میشه آهنگ یا خوش میکنن یک کوتاه زمزام هم میکنم آهنگ احمد زایره آها هر چند و که دور از تو و پیش دگرانم هر جا که روم نام تو آید به زبانم احوال تو از خط قشنگ تو بجویم احوال تو از خط قشنگ تو بجویم نادیدن رو از تو تحمل نتوانم هر جا که روم نام تو آید به زبانم خیلی عالی خیلی عالی دو دوست و دو هنرمند دیگر حتما برای دیگر یکان بخواه زمزمه میکنیم بله باز خوشتان میای یا نه؟ آره خوب تمام کدام خواه خوب است از بین هنرمندان افغانستان کدام شما دوست دارین؟ از ساربان را خواندین؟ ساربان را خود دوست دارین؟ از هنرمندان افغانستان مرحوم ساربان صاحب آها دیگر احمد زایر آها مستاد داود سرخوش آها اینا رو دوست داریم واقعا اینا بزرگان هنر افغانستان هستن که زنده ساختن و همین گونه جاودان باقی بمانن آهنگشان صدایشان و خودشان شما چی استاد رحیم بخش ایدر سلیم و احمد زاهر شفیق مرید نه دیگه
دیگرش. از خانمار یک تنم نام نگرفتی؟ خانمار دیگر استاد محوش و استاد پرستو و استاد قمرگل. بله واقعا اینا کسایی هستن که خیلی زحمت کشیدن در قسمت هنر افغانستان. بله میدونم که مسخره زنده کردن. دقیقا نمیخواین که یک آهنگ جورایی داشته باشین؟ نداشته باشین مشکل ندارم. یک ویدیو بکشین یک آهنگ جورایی داشته باشین؟ نشه انشالله تصمیم میگیریم. هم دوره تحصیلات خلاص کنیم انشالله تصمیم میگیریم. خوب است. پانتون چگونه سپری میشه درس ها فیصدی نمرات؟ خوب است بد نیست. خوب است من یامی آهتان نشان داد که چرا خواست نه خوب است نه خوب است خوب است خوب است انشالله که موفق باشین. سوال بعدی رو ببینیم. میبینیم که هرچند که حذف شدین اما میبینیم که میتونین جواب بکنین و یا خیر. سوال بعدی آریانای قدیم چندمین کانون تمدن‌های جهان را به خود اختصاص داده بود. الف پنجم، ب چهارم، جیم دوم و دال هفتم. مربوط به مضمون تاریخ میشه این سوال. هرچند حذف شدین اما باز هم میخواییم استعدادتان را و همون زحمتی را که کشیدین آمدین با معلومات قوی میخواییم ببینیم که تا چند سوال و چند مرحله میتونین پیش برین. خب اگر میدانین جواب بگوین، اگر شک دارین میله و اگر نمیدارین یک میلیون افغانی هرچند که حذف شدین. میله رو انتخاب میکنیم. بریم سراغ میله. کدامتان میریم؟ خب میله شماره چند انتخاب میکنیم؟ شماره 25. بفرمایید بریم سراغ میله شماره 25. شانس خوب براتان میخوایم و میبینیم میله را. ۲۰۰,۰۰۰ افغانی متاسفانه. انتخاب بعدی شک دارین سر کدام گزینه ای؟ بعدی میله هفت. میله هفت را انتخاب کردن. میبینیم میله شماره هفتم را. شانس خوب. خوب است. برای که کدوم یکی از این گزینه ها را؟ خب جیم اشتباه هست. الف ب و دال باقی مانده. انتخاب بعدی میله شماره چند؟ بعدی میله شماره چهار. شماره چهار هم تو خودتان انتخاب کردم. میدین هیچ مشوره نمیگیرین از دوستتان. میله شماره چهارم. ۱۲۵,۰۰۰ افغانی متاسفانه همچنان از برنامه دور شد. مجبور داشته باشین هرچند حذف شدین اما باز هم برنامه خودتان هست. استعدادتان را چانستان را نشان میتن. خب چی میکنین؟ جواب میگین؟ آمدین؟ یا میله انتخاب میکنین؟ نه میله سبز را شما پیدا نکردین. میله سبز را که پیدا کردین باز درست. یک گزینه را شما برعکس میسازین. انتخاب بعدیتون میله شماره چند؟ هفته را بیدیم. هفته هفته هم را دوستتان انتخاب کردن؟ درست. میبینیم میله شماره هفته هم متاسفانه ۲۰۰,۰۰۰ افغانی اما تشویق بکنین دوستانتان را چون از رده پولهای کم هست. انتخاب بعدیتان نام شما چی بود؟ سعید عالم. سعید عالم؟ بله. سعید عالم انتخاب بکن یک میله با دوستت مشوره بکن و نقش داشته باشن. انتخاب میله ها میله شماره 16 در نزدیکتان هست. در پهلویتان میله شماره 16 هم میبینیم؟ یک میبینیم. ۵۰۰۰ افغانی پول کمی هست. انتخاب بعدی میله شماره 20. 20 خوب است. درست درست است دیگه. حالا هرچی باد و باد. میله شماره 20. یک میلیون نصب کردیم. بیا نجاتا یک میله را برعکس بسازیم. نشوی بی جیم و دال اشتباه هست. الف و ب باقی مانده. سوال دقیق بخونین. دفعه پیشم دمی ب شله شدین کمی ب شما را حذف ساخت. حالا دقیق انتخاب بکنین. امیر من فکر کنم مطالعه دارم امی گزینه چهارم. خب کم فاصله بگیرین شما یک کمی طرف استاد چمین. خب ب قفل شما. درست هستم گزینه ب؟ ها درست است. موافق هستین؟ بله. 100%؟ 100%. قفل شما؟ بله. خب گزینه ب قفل میشه. قبل از اینکه ببینیم چون سوال اخیر هست شما یک میله را انتخاب بکنین که اگر شما حذف نمی شدین، اگر این سوال را پیش می بردین، اگر تا مرحله هفتم می رسیدین این میله ای که شما انتخاب کردین اگر خالی بود، اگر با پول بود از شما می بود.
میله شماره چند؟ از همینجا یک میله را انتخاب کنید. میله چانستان را میخواییم ببینیم که چانستان چگونه است. میله شماره 9 را انتخاب کردن. 9 طلایی میشه و از این دو برادر میشه. باقی میله ها پایین میشن و حالا ببینیم که سوال درست هست و یا خیر گزینه‌ای که انتخاب کردن. میله‌ها پایین میشه و متاسفانه که سوال باز هم اشتباه هست. گزینه الف گزینه درست هست. آریانای قدیم به پنجمین بار تمدن جهان را به خود اختصاص داد و تمدن جهان شناخته شد. در دو سوالی که مطرح شد در هر دو برنامه دوبار حذف شده این متاسفانه بر صورتش. حالا میبینیم که از پول‌ها کدام پول باقی مونده و میله نوهی را که شما انتخاب کردین آیا در خود پول داره و یا خیر که اگر شما دوبار حذف نمیشدین از آن شما میشد و یا خیر پول‌ها را میبینیم. حدس میزنین کدام پول باقی بمانه؟ خب پول هایی که از رده پول های کم هست کلش دیگه میرن. چقدر خوش هستین. یک میلیون افغانی هنوز هم مانده تا جای خود. میبینیم که یک میلیون افغانی هم هست و یا خیر. خطرناک. قدر این میله سنگین معلوم میشه یا یک میلیون افغانی رو در خود دارن و یا هم خالی هست. حدس میزنین کدامش باشن؟ والا تاله دارم میگیم باشه. کم چانس نیستم در زندگی خود. خب اگه یک ذره دیگه خودتون را همت میدادین اینجا را ایزار تق تق میکردین بیدار میشد خوب بود برتا. نه خواهد اگه باشم فایده نداره. آه دیگه. خب ما موافق هستیم که ببینیم با هم با هم دیگه. سه دو دو یک یک. متاسفانه که نه شماره نو خالی بودن. نه چانس داشتین نه تانستین سوالات را جواب بگوین. بر صورت خیلی خوشحال شدیم از اینکه شما را داشتیم. کتا میخواییم پیامتان را داشته باشیم. پیامتان چی هست به دوستانتان؟ کمره در اختیارتان هست گفتنی پیامی اگر داشته باشیم به دوستانتان. پیام ما در خصوص همین برنامه؟ بله. به هر برنامه ای که هست همین برنامه پیام ما به دوستای مایی است که دوستای ما که برنامه را سعی میکنه برنامه خوبیه و یک آمادگی خاص برای این برنامه بگیره اینجا شرکت کنه انشالله که موفق میشه. ممنونتان. و شما دوستای عزیز مهم نیست خیر است ما به خاطر پولم نامده فقط آزمایش ذهن ما بود دقیقا دیگرها دوستای عزیز فقط یک پیام از برنامه ما میبینیم که پیام میدوش باشن فقط جوان ها تحصیل کنن این برنامه فقط یک برنامه آزمایشی ذهن است فکری است اگر شما گوش کنید یک آمادگی داشته باشین خوب است تشویق بکنید دوستانتان را خوشحال شدیم روز و شبتان خوش باشم و بفرمایید و ممنون از تمامی شما عزیزانی که ما را بیننده بودین در هفت گنج امشب خدا کنه که این سوالات هرچند دوستان ما نتونستن پیش برن در سوالات اول برنامه هفت گنج حذف شدن اما باز هم استعدادشان تواناییشان همین که اشتراک میکنن در برنامه خودشان قابل قدر هست شما هم فرصتی را دارین تا بیاین به برنامه خودتان خیلی آسان هست 0782-20-25-00 پر ارتباطی است که شما خیلی کوتاه و با زودترین فرصت وصل میسازه به برنامه 488 کلیل 41 را فشار بتین خودتان را وصل بسازین با این برنامه میله ها هست 30 میله که شما را خیلی کمک میکنه 12 میله خالی هست و 18 میله با پول که یک و یکی میله ها شما را رسیدن به یک میلیون افغانی خیلی آسان تر زمینه را برتان راه را برتان خیلی ساده و خیلی آسان میسازه یک میلیون افغانی گزینه کمکی است که اگر شما اصلا از سوال هم نمیدانید ما فرصتی را براتون داریم و دادیم که شما بتونید پیش برین و براتون این که خودتون را برسانین به سوال هفتم و یک میلیون افغانی با یکی از دوستانتان اعضای فامیلتان بیاین با مطالعه دقیق با اعتماد به نفس بالا با چانس خیلی خوب تا ای که خودتان را بتونین برنده بسازین ای که شما برنده شاین ما واقعا خوشحال میشیم از اینکه این برنامه را آماده ساختیم و شما جوانان میایین اشتراک میکنین و خودتان را میرسانین به هفت گنج و برنده هفت گنج میشین برنده یک میلیون افغانی میشین واقعا بر ما خرسند و جای خیلی خوشحالی هست پرهای ارتباطی را براتون اشاره کرد و منتظر تک تک شما ایزای دل هستم بیاین اشتراک بکنین به برنامه خودتان خدا نگهدارتان شب بر شما خوش روز و روزگارتان همیشه خوش و خوشحال باشه